در سال 1066 هجری قمری، شاه عباس دوم صفوی، هفتمین پادشاه این سلسله، گروه بزرگی از یهودیان ایران را وادار کرد که اسلام بیاورند. دوره‌ای که 6 سال ادامه یافت و ده‌ها هزار یهودی ناچار شدند میان حفظ جان و حفظ ایمانشان یکی را انتخاب کنند. کتاب انوسی روایت وقایع این سالها از سوی یک شاهد عینی است. این کتاب به همین 6 سال خلاصه نمی شود. بابایی بن لطف وقایع نگار این کتاب یک یهودی اهل کاشان و خود از همین یهودیانی است که به اجبار مسلمان شدند و در زبان عبری به انوسی مشهور هستند. او برای آنکه خواننده ریشه های این حادثه را درک کند به سالهای پیشتر باز می‌گردد. از فشارهایی که یهودیان در دوران شاه عباس اول تحمل کردند می‌گوید و سپس از دوران شاه صفی که شرایط زندگی آنان تا اندازه‌ای بهبود یافت یاد می‌کند و پس از آن به تغییر کیش اجباری یهودیان ایران در زمان شاه عباس دوم صفوی می‌رسد. او ماجرا را شهر به شهر باز می‌گوید و با حوصله اطلاعات دقیقش را از لحظه رسیدن فرمان تا سرانجام کار یهودیان هر منطقه در اختیار خواننده قرار می‌دهد. به همین دلیل کتاب انوسی تصویری نسبتاً کامل از وضعیت یهودیان ایران در بخش مهمی از دوران صفوی ارائه می‌دهد. بیشتر پژوهشگران گزارش‌های بابایی بن لطف در این کتاب را معتبر می‌دانند. کلیات بسیاری از رویدادهای اصلی که او روایت کرده در منابع غیر یهودی و اسناد دوره صفوی نیز تایید شده است. پروفسور امنون نتسر در این باره می‌گوید یهودیان ایران بیش از 2500 ساله که در ایران زندگی می کنند و بدون شک فرهنگ بسیار بسیار غنی دارند، ولی در این حال باید این موضوع را اعتراف کرد که از یک جا که فرهنگ قوی دارند، از سوی دیگه از نظر هیستوریوگرافیک یعنی تاریخ نویسی فقیرند. در ظرف این مدت طول دراز 2500 سال، بیش از 2500 سال، ما در واقع یک هیستوریوگرافی داریم، یک منبع تاریخی داریم، یک مأخذ تاریخی داریم. اون هم بابایی بن لطف کاشانی در سال 1656، یعنی در دوره شاه عباس دوم نوشته به صورت شعر، اونم در حدود 5000 بیت. بابایی بن لطف نه مورخ بود نه شاعر، ولی خوشبختانه مطالبی که نوشته جنبه تاریخی داره، بسیار موثقه، بسیار دقیقه. ما این در مقابله و مقایسه با کتب دیگه مثل کتاب‌هایی که خود ایرانی‌ها درباره تاریخ نوشتن، تاریخ خودشون نوشتن، تاریخ ایران نوشتن، یا اینکه تاریخ ارامنه که توسط آراکل نوشته شده، یا چیزها و مطالبی که جهانگردان اومدن در ایران دیدند و نوشتن، وقتی ما مطابقت میکنیم و مقایسه میکنیم میبینیم که واقعا چیزهایی که بابایی بن لطف نوشته کاملا دقیقه. آنچه کتاب انوسی را از بسیاری از منابع تاریخی ایران متمایز می‌کند، جایگاه و زاویه دید وقایع نگار است. بابایی بن لطف یکی از مردم عادی است و روایت را از نگاه مردم عادی می‌نویسد. این کتاب صدای کسانی است که در منابع رسمی تاریخ کمتر دیده شدند، اما زندگی و سرنوشتشان بخشی از تاریخ ایران بود. اگر این کتاب نوشته نمی‌شد، نه فقط از یکی از تلخ‌ترین فصل‌های تاریخ یهودیان ایران اطلاع چندانی نداشتیم، بلکه حتی از وجود برخی از جوامع یهودی ایران در آن دوران نیز آگاهی چندانی باقی نمی‌ماند.
همچنین آنچه اهمیت کتاب انوسی را دوچندان می کند جزئیاتی است که در هیچ منبع دیگری ثبت نشده است، مانند اینکه یهودیان ایران پس از تغییر کیش اجباری چگونه زندگی می کردند، چگونه توانستند در ظاهر مسلمان شوند اما در خفا آیین خود را حفظ کنند، رفتار حاکمیت و جامعه اکثریت با آنان چگونه بود. همچنین جزئیاتی در این باره که جوامع یهود در آن زمان چگونه اداره می شد، چه مشاغلی داشتند، در چه شهرهایی می زیستند، جمعیت آنان چقدر بود و حتی اختلافها، نگرانیها و امیدهای روزمره آنان چه بود. به همین دلیل امروزه تاریخدانان این اثر را در حوزه‌های گوناگون مطالعه می‌کنند. از تاریخ ایران و تاریخ صفویه گرفته تا جامعه شناسی، مردم شناسی، تاریخ ادیان، تاریخ اجتماعی، زبان شناسی، گویش‌های محلی و ادبیات فارسی. چرا که کتاب انوسی پنجره‌ای است به جامعه ایران در قرن 17 میلادی. کتاب انوسی را امیرعلی فلاحیان، پژوهشگر تاریخ و فرهنگ یهودیان ایران، تصحیح و شرکت کتاب در لس آنجلس آن را در 1400 خورشیدی منتشر کرده است. در کتاب انوسی وقایع به زبان شعر بیان شدند و انتشارات شرکت کتاب به درخواست مخاطبان برگردان کتاب را به نثر روان فارسی به قلم مصحح و همراه با ترجمه انگلیسی آن در 1405 در دسترس علاقمندان قرار داده است. کتاب انوسی نه فقط مهمترین سند تاریخی و فرهنگی یهودیان ایران، بلکه یکی از ارزشمندترین اسناد تاریخ اجتماعی ایران است.